سلام همراهان عزیز. تو این قسمت از مجموعه پیاده روی ها و بازدیدهامون تو شهر تهران به باغ موزه هنر ایرانی در منطقه الهیه تهران نزدیک میدون تجریش اومدیم. یه جای خیلی باصفاییه، هم پارک، عرضم خدمت شما، رستوران داره، کافه داره، مجموعه غرفه های صنایع دستی داره و مهمتر از همه و چیزی که به خاطرش مشهوره، ماکت هایی از بناهای تاریخی ایران داره که درون این پارک قرار دارن که ساخت اونها توسط خانم فرح پهلوی در دهه 40 شمسی به ایتالیا سفارش داده شده بوده که تو جشن‌های 2500 ساله نمایش داده بشن. این ماکت ها تا افتتاح موزه که تو سال 1386 انجام شده، افتتاح موزه، تا انبار نگهداری می شدن و فقط 12 تا از اونها در زمان جشن‌های 2500 ساله رونمایی شدن. بعضی از ماکت هایی که الان داخل باغ موزه هنر ایرانی قرار دارند مثل عمارت های کاخ 40 ستون، 8 بهشت، 33 پل از شهر اصفهان هستند، شمس العماره و برج آزادی تهران، برج گنبد قابوس، باغ فین کاشان، نقش رستم مردشت، آرامگاه دانیال نبی شهر شوش از استان خوزستان، قره کلیسا از آذربایجان غربی، گنبد سلطانیه شهر زنجان و یه ماکتی هم از برج میلاد در درون این مجموعه قرار گرفتن. همونجور که میدونید باغ‌های ایرانی توی دنیا خیلی مشهور هستن، شاید بگیم از مشهورترین باغ‌های دنیا هستن. بعضی از این باغ‌های ایرانی هم در فهرست آثار میراث جهانی یونسکو هم به ثبت رسیدن. حالا ما منظورمون از باغ موزه چیه؟ باغ موزه ها مکان‌ها یا در واقع باغ‌هایی هستن که در کنار فضای سبز و با صفایی که دارن آثار تاریخی یا هنری رو هم در معرض نمایش مردم قرار میدن. هنرمندان تو این باغ موزه تمام تلاششون کردن که پیشینه تاریخی و فرهنگی ایران رو در قالب نمادهایی از جاذبه‌های گردشگری کشور دور هم جمع کنن. بنابراین اینجا هم یک باغ ایرانی زیبا هست، هم یک موزه از آثار هنری هنرمندای ایران. تاریخچه این باغ موزه قشنگ هم به سال 1310 و دوران رضا شاه برمیگرده.
طرحی که تو اون سالها برای باغ کشیده بودن هیچ شباهتی به طرح کنونی باغ نداشته و در حقیقت یه جورایی برگرفته از باغ فین کاشان بوده. خیلی از حوضچه ها و آبراه‌های پارکی که الان هم میبینید سال 84 به اون اضافه شده. این مجموعه در ابتدا یه باغ ویلای شخصی بوده متعلق به همسر سپهبد امیر احمدی یا خانم توران توفیقی. پس از انقلاب کاربری این باغ هم از حالت باغ شخصی به شکل پارک عمومی در اومده و این باغ موزه هنر ایرانی سالها در اختیار خانه سینما قرار داشته، اما پس از بازسازی‌های کلی سال 84 تغییر کاربری داده و در نهایت در سال 86 فعالیت خود را به عنوان یک باغ موزه آغاز کرده. مساحتش حدود 1 هکتاره و همونجور که گفتیم در منطقه الهیه واقع شده. مسیرهای دسترسی به باغ موزه هنر ایرانی هم اگه بخواید با اتومبیل شخصی حرکت کنید و برای بازدید برید باید به خیابون ولیعصر و پارکوی برید، از پارکوی که عبور کردید به خیابون فرشته یا شهید فیاضی بپیچید و خودروی خودتون رو تو خیابون بوسنی و هرزگوین پارک کنید. اگه دوست دارید که با مترو، بیارتی یا تاکسی به دیدن این مجموعه برید باید با هر کدوم از وسایلی که گفتیم خودتون رو به میدون تجریش برسونید. از خیابون شهید دربندی یه سری تاکسی‌ها به مقصد باغ موزه هنر حرکت میکنن. اگه اهل پیاده روی هم باشید با از میدون تجریش حدود 20 دقیقه پیاده روی میتونید خودتون رو به پارک برسونید. ایام بازدیدم معمولاً همه روزه از ساعت 9 صبح تا 9:30 شب امکان بازدید هست و یه ورودی در حدود 5000 تومان داره. تو این قسمت هم بخش‌های مختلف باغ موزه هنر ایرانی رو براتون معرفی می‌کنیم. همونطوری که گفتیم عمده شهرت این باغ موزه به خاطر ماکت‌های آثار سنتی ایرانیه، ولی بخش‌های دیگه باغ موزه هم خیلی حائز اهمیت هستش. گالری پردیس رو داره که عمارت اصلی باغ موزه هست با مساحت 270 متر مربع در ضد شمال غربی اون قرار داره و تو این عمارت نمایشگاه‌هایی از آثار استادان هنرهای تجسمی برگزار میشه. یه سری غرفه داره که شامل زیورآلات، عرضم خدمت شما صنایع دستی، کتاب فروشی و یه سری غرفه هاش هم به فروش سوغات ایرانی میپردازن در ضلع شرقی باغ موزه. صنایع دستی استانهای همدان، اصفهان و فارس و خراسان اینجا عرضه میشه. یه سری کارگاه‌های آموزشی داره که میشه گفت کارگاه‌های نگارگری و آموزش هنر نقاشی ایرانی داره، کلاس‌های خوشنویسی داره و کلاس‌های حافظ شناسی در این کارگاه‌ها برگزار میشه. کافه رستوران جریان هم بخشی از باغ موزه هست که خیلی محیط مصفایی داره و در کنار بازدید این باغ موزه میتونید از غذاهای لذیذ این مجموعه هم استفاده کنید. تو محوطه باغ موزه هم علاوه بر ماکت هایی که گفتیم یه سری آثار هنرمندان مجسمه ساز معاصر ایرانی دیده میشه که میتونید اونها را هم بازدید بفرمایید.
بعد از اینکه باغ موزه هنر ایرانی رو هم بازدید کردید، تو نزدیکی های باغ موزه میتونید موزه دکتر حسابی رو ببینید، موزه موسیقی رو ببینید. به بازار تجریش و امامزاده صالح هم میتونید یه سر بزنید. بهترین زمان بازدید از باغ موزه هنر ایرانی هم فصل پاییزه که تماشای فضای رنگارنگ و رویایی این پارک در حین اینکه قدم میزنید بر انبوهی از برگ‌های پاییزی و صدای خشخش برگ درختان رو میشنوید، یک لذت فراموش نشدنی رو برای شما به ارمغان میاره. از اینکه تا اینجای ویدیو ما رو به تماشا نشستید خیلی ممنونم. برای حمایت از ما میتونید ویدیو رو لایک کنید، کامنت کنید، سابسکرایب کنید، زنگوله رو فشار بدید. این ویدیو رو به کسایی که فکر میکنید که به این موضوعات علاقه دارن بفرستید. اگر از این مجموعه هم بازدید کردید لطفاً نظرتون رو در قسمت کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. اگر از کشورهای دیگه هم هستید و یک سری باغ موزه های شبیه این باغ موزه در کشور محل اقامت شما وجود دارن، لطفاً از تجربیات بازدید و مقایسهش با این مجموعه برای ما بنویسید. خیلی ممنونم.